در جمعیت زندگی میکنیم که از هر قدم مانده امان مردم از پی جستجوی خطای ما هستند که موردی بحث قرار میدهند. نباید به خاطر حرف مردم زندگی خود را ویران کنیم، زیرا دهان مردم همیشه باز است. پولدار باشی میگویند بایست، ساده باشی میگویند بدبخت است، در خانه باشی میگویند افسرده است، زیاد گردش کنی میگویند بیراه است. پس هرچی که مردم میگویند مهم نیست، زیرا خداوند خودش میداند که